این یه نامه سرگو شده است برای آقای رضا پهلوی و این یه دوست عزیزی داریم خیلی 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 از ایشون خوششون میاد. Let's put it that way. و آقا براوو آقای رضا پهلوی، براوو. You came out of, the right lady, and you are, you consider yourself to be the rightful speaker for that area of land on earth. So whether anybody accepts or doesn't, you see yourself as I have the right to, like anyone else who was born there, you have the right to your opinion and you express them. And okay, as we all do have the right to express their opinions, so I was kind of, it seems, آقای رضا پهلوی به نظر میاد که شما دارین میگین که آقا مثلا این اسرائیلیا are on the right side of history and we should be with them because they're on the right side of history or something like that. And you'd think bravo that you're a prince, but ولی واقعیتش اینه که شما چرا همچین موضعی رو میگیرین؟ من متوجه نمیشم. آیا این موضع مثلا در بلند مدت فکر میکنین جواب میده؟ مثلا اسرائیل هر چقدر قدیمی تر بشه مثلا موضوع جواب میده. متاسفانه قبولم نداره هرچی داره. The prophecy will only come true اگه این expand کنه. It's going to be a forever at war country over there. و واقعیتش اینه که forever at war it has pissed off a lot of people and it continues to piss off more people because ببخشید آقای رضا پهلوی، شما احساس میکنین که جواب این سوال که شما فکر میکنید محله عربا میتونه کیرکلفتش یه اروپایی باشه؟ محل عرباست، بهش میگن Arabian Peninsula، شبه جزیره عربستان. همه عربن، کم و بیش هم from light brown to dark brown. شما فکر میکنین جواب این مسئله آیا هیچ وقت میتونه خوب باشه که آقا ما یه محله عربا داریم منتها گردن کلفتشون یه جوده، یه اروپاییه. آقا جودی که ما میدونیم 90% یهودی های دنیا یهودی اروپایی هست، اشکنازی معروفه. 10% اون سفردی که خاورمیانه هستن و به علاوه اونای دیگه ترایبای دیگه که اینا از هرچی تونستن جمع کردن حالت اشانتیون، از هر ترایبی رفتن یه اشانتیون جمع کردن. ولی اصل کار اروپاییه، اصل کار اشکنازیه. اینم یه قومی هن که از محل اوریجینشون مثل این که بین دریای سیاه و دریای خزر بوده. اینا یه قومی بودن، همه سفید پوستن، حالا جود شدن، نمیدونم یه مش هندی هم مسلمون شدن، چیکارشون کنم؟ این چیز نیستش که حالا چون مسلمون شدن مثلا مسلمانای پاکستان حق دارن برن عربستان و سعودی اونجا مقیم بشن،
چون دینشون اسلامه دیگه، اونم مبعدشونه، بهش هم باید هرچی نزدیکتر باشن دیگه. نه عربا میگن نه آقا نمیخوام، ما سالی ما یه بار اجازه میدیم بیا اینجا کلی پول خرج کنی برگردی. شما اجازه نداری بیای مقیم عربستان بشی به خاطر اینکه مسلمونی. Fuck, we're gonna be they're gonna be overrun. So the point is this. شما یه گروهی تو اروپا شدن یهودی که قوم مردم سبزپوست اینجا بوده یه زمانی، 4000 سال طول کشیده تا این مذهب رسیده به اوکراین، یه ذره اونورتر بین اوکراین و کاسپین سی طول کشیده تا این مذهب برسه به اونا 4000 سال. بعد اینا شدن یهودی. این چه ربطی به آقا یه گوشه آسیا رو باید، یه گوشه عربیان پنینسولا رو شما باید بدی به این اروپایی ها، چون اینا میگن ما قبلا اینجا بند و بساطمون اینجا و ریشمون اینجا بوده. آره ریشه منم قبلا تو آفریقا بوده، هممون یه جوری از تو آفریقا در اومدیم دیگه. آقا میتونیم بریم تو آفریقا، من الان میتونم برم تو مصر یه مستطیل بکشم رو زمین بگم این مال من به خاطر اینکه اجدادم اینجا بودن. خب اینجوری که همین بود که اروپایی‌ها رفتن آفریقا رو فتح کردن، این مال آب و اجدادمون از اینجا در این در اصل به ما متعلقه. حالا بگذاریم که آدم اوردی اونجا داره زندگی میکنه. واقعا انگار توی خونه نشستی داری زندگی میکنی، بعد یه خانواده دیگه میان تو، میان خب از امروز ما هم اینجا زندگی میکنیم، بعد پس فردا یارو رو از خونه میندازی بیرون میگی نه نه از امروز ما فقط اینجا زندگی میکنیم، شما اونجا زندگی میکنین تو خیابونه. First as they came as guests, then they became owners. از این ساده تر نمیدونم برای دوستان مفصل سیاسی بگم، چون کس میگین آقا. این بابایون اروپایی هن، کنار همدیگه هم این متوجه شدیم با بقیه اروپایی وقتی کنار همدیگه وای میستن عکس میگیرن، شما هیچ فرقی بین حتی شید پوستشون نمیبینی، کامپلکشنشون با کامپلکشن اروپایی هیچ فرقی نه. همشون لسنیماشون همش اروپایی بوده، کج کلش کردن که یه جوری به هیبرو بخورنش. Are you kidding me؟ منم بیام اسم فامیلمو کج کله کنم برم بگم تو آنگولا بگم من اینجا صاحب زمینم. اوریجینال نیمم این نیست، من اینو باید بچر خودمش کجش کنم که به زبان آنگولایی بخوره. آره من در ریشم از اینجاست. سلامتی. آخه آقا اینی که دارم میگم شما بلند مدت فکر کنین، آیا فکر میکنین روزی میشه تو همون شهر خودتون محله عربا اگه دارین مگه میتونه گردن کلفتشون این سفید پوست باشه؟ آره ما یه یعنی منظور از گردن کلفت یعنی اونی که سر میز میشینه. الان شما یه بلوندی رو میتونی برداری بگی از این فردا این میشه رئیس ایران؟ خب نمیشه دیگه. تو ما که رئیس ایرانی به هم دیگه نگاه میکنم میگه اینا چی دارن میگن، این خانم بلوند میشن رئیس ماست از فردا. همون قد ناهنجاره که این عربا عربیان پنینسولا و شبه جزیره عربستان میگن شما شاهتون اسرائیله. سفید پوستا شاه خانه سرمیز نشینه سفره عربه. شما فکر میکنین تا کی میتونین این عربای خرمغز مغرور رو شما تا کی میتونی سفید پوست سر میز بشینه و این عربا همه
منظور چیه؟ منظور این که وقتی اجازه میدن اسرائیل نیروی اتمی داشته باشه و مجهزترین به صورت مجانی پول از این دستش آنکل سم در میاره میذاره تو از جیبش، از این جیبش در میاره میذاره تو اون جیب، از جیب دولت در میاره میذاره تو جیب آرمز مانیفکتچرر، یه دفعه تجهیزات میرسه به اسرائیل. اینا اسرائیل فقط دارن مصرفش میکنن، اینا که خودشون قدرت تولید این همه آرمامنت ندارن، اینا فقط مصرف کننده مثل یوکرین. شما برمیگردی میگی که اسرائیل حق زیستن داره. اگه منظورت اروپایی مقیم غرب آسیا، بله قربان حق زیستن دارن. من اینا منطقی دارم میگم، بلند مدت فکر کنین. جواب سوالی که کردم الان اینه که نه، به صورت بلند مدت اگه فکر کنی یه اروپایی اشکنازی هیچ برای بلند مدت مثلا تاریخی حساب کنیم به مدت نمیتونن سر میز نشینه خانه سر سفره عربا باشن. چقدر میتونه این سیستم ادامه پیدا کنه؟ Well as long as you feed it، as long as شما اسلحه میرسونی که این بابا بتونه سر خان بشینه، سر سفره بشینه، آره میتونه بشینه. یعنی خیلی باید این مسلح باشه که تمام اینا رو یه دونه هفتیر به گوش همه اینا داشته باشه. تمام عربا هر کدوم یه هفتیر الان زیر گلوشونه، تمام عربای منطقه، غیر از اینه یه هفتیر زیر گلوشونه. اسرائیل بخواد نشون داده که تا حالا آقا من بخوام میزنم هر جا هم، اصلا واسه من مهم نیست. یعنی یه هفتیر زیر گلو همشون گذاشته. سر میز نشینید خانی که به زور هفتیر گذاشتن زیر مغز تمام این خاورمیانه یا در منصب قدرت نشسته توی عربیان پنینسولا. اروپایی‌های اشکنازی نشستن سر میز، عربا هم هر کدوم همه نشستن سر میز، ولی هم مردمشون، هم دولتاشون، هم اقتصادشون، هر کدوم یه دونه هفتیر بیخ گوش همشون وایستاده. خب آیا این بلند مدت شما فکر می‌کنید جواب میده؟ بله، از همین که از لانگ از شما ساپورت کنین اسرائیل رو ادامه پیدا داره. ولی اون سربازایی که وایستادن اونجا هفتیر گرفتن پشت کله این عربا، اینا همه خرج دارن، کسر بودجه از همینجا داره در میاد، بخاطر اینکه اونا خرج داره. اون سیستم جاسوسی، تجسسی، پلیسی، نظامی که اسرائیل تو منطقه داره، اون تو منطقه خیلی خرج داره. بابا بلند مدت شما فکر می‌کنی این مسئله جوابش اینه؟ آره ادامه داریم. این سیستم خوبیه، میتونیم همینجور پیش ببریم. شما فکر می‌کنید چند نسل دیگه عربا باید ازشون چند نسل باید بگذره که این مثلا این خونپاشی رو فراموش کنن؟ ما هنوز از رستم و سهراب داریم صحبت میکنیم. آخه واسه من یه ذره چیزه که این رفیق ما چرا نمیفهمه. دود جواب این مسئله این نیست. if I may آقای رضا پهلوی، جواب این مسئله این نیست. نه، اون منطقه اسرائیل، فلسطین، هرچی اسمشو میخوایم بذاری، اولا که اسرائیل میگه آقا هر سکند استیت به خاطر اینکه اصلا میخواد عربا همه خل سلاح باشن، مثل یه گنگستری که چون میدونه مشکل داره اینجا، اصلا یه نژاد دیگه است، از بقیه باید قدرت نظامیش بالاتر باشه. اینه که میکنه شاه، میگم میخواد بشه شاه منطقه. اینه که خودشون هم گفتن که ما باید قوی ترین
کشور این منطقه باشیم، به خاطر اینکه هیچ کس با ما رفیق نیست. خب آره والا، شما هم بیای توی خونه یارو بری تو اتاق خوابشو بشینی زمین بگی از امروز این مال منه، خب هیچ کدوم از اعضای اون خانه دل خوشی ازت نخواهند داشت. آقا رسما اینا اشکنازی از اروپا رفتن قلب عربا نشستن، اون هم قلبشه دیگه، یه قلبش تو مکه میتوه، یا میگن یه قلبش این ور میتوه، یه اونا هم از این خرافات دارن. ولی موضوع اینه که جای خیلی مهمشم اینا این اروپایی ها میرن اتراق میکنن، عوضی هم که بگن خب ما اومدیم آره ما اقلیت خواهیم بود به خاطر این ما اروپایی هستیم، اینا عربن برای همین ما همیشه اقلیت خواهیم بود. خب پس دوست داریم ولی اینجا زندگی کنیم، اوکی باز زندگی کن، کسی با اون مشکل نداشت. ولی موضوع اینه که اینا نمیخوان اقلیت بشن. آقای اروپایی، خانم اروپایی، رفتی تو آسیا داری زندگی میکنی میخوای اقلیت هم نباشی؟ چی داری صحبت میکنی؟ تو هیچ وقت ممکنه اونقدر سفید پوست بره تو آفریقا که آفریقایی اقلیت بشن؟ آقا تو عربیان پنینسولا هم هیچ حالتی نیست که سفید پوستا هیچ وقت اقلیت نباشن و چون اقلیتن میگن پس ما باید قوی ترین باشیم که بتونیم کوچکترین کم جمعیت ترین کشور خاورمیانه، قوی ترین قدرت نظامی خاورمیانه هم هست. نه به خاطر خودش، به خاطر اینکه مجریان اموسام decided that way because it's a very reasonable argument that if I am the smallest I need to be the toughest to survive. با توجه داری که قرار نیست smallest باشه، به خاطر اینکه اصلا قرار نیست وجود داشته باشه. آقا میخواین اروپایی هستین میخواین اونجا زندگی کنی، خب اونجا زندگی کنی، پول زمینشو بیدی زندگی میکنی. ولی اینی که شهر رو شروع کنی دیوار کشیدن که نه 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 ما در ضمن کانتکت هم نمیخوایم داشته باشیم با این محلیا، به خاطر اینکه اون وقت جمعیت ما میشینیم تو اقلیت. این تمام داستان اینه. چرا ما داریم خودمون رو به خریت میزنیم؟ استغفر الله، من دارم خودم به خریت میزدم که چیزی غیر از اینه. آقا اروپایی رفتن اونجا یه گیتد کامیونیتی تشکیل دادن، میگن ما غیر از گیتد کامیونیتی نمیخوایم، تو این گیتد کامیونیتی میخوایم زندگی کنیم. گیتد کامیونیتی و رسما انگار یه مجموعه ساختمانیه دیگه، انگار مجموعه ساختمانی که کلن همه اعضا تصمیم میگیرن که ما فلان نژاد رو دیگه تو این مجموعه ساختمانی نمیخوایم. حالا فرض کن که اون نژاد اصلی منطقه است. یه گیتد کامیونیتی شما تشخیص بده که بره وسط مثلا محل سیاه‌پوست مثلا لس آنجلس، یه گیتد کامیونیتی سفید پوست بخواد بزنه، اصلا هم قشنگ هم بگه که آن اصلا غیر سفید پوست اینجا قبول نمی‌کنی. شما خندت نمیگیره؟ مثلا فکر می‌کنی چند روز اون گیتد کامیونیتی میتونه سر پا باقی بمونه اگه اینجور اوورت بیان بگن که ما اصلا سیاه‌پوست قبول نداریم اینجا، نمیتونی اگه سیاه‌پوست یا اینی یا اونی یا اونی ما نمیخوایم. میگن آنچه نپسندی به خود بردگرانم مپسند. اینه آقا چرا داریم خودمون رو به بیشوری میزنیم؟ البته با رفع خودم دارم صحبت میکنم. چرا خودمون به بیشوری میزنیم؟ آقا تو این محله عربستانی که میگن عربیان پنینسولا، اسمش هم روش گذاشتن، اگه شما عرب نیستی باید قبول کنی که تو ماینورتی خواهی بود. تموم شد رفت. در غزه رو باز کنن، قبل از اینو اون کمپای مختلفشون باز کنن، بذارن ملت برن پی کارشون.
قولم بدن که دیگه چون بازی ها در نیارن یه دونه دولت سکولار هم را بندازن. زیاد سخت نیست. نیویورک خیلی جالب داره کار میکنه. عرب و عجم و یهود و بودا و همه دارن مثل بچه آدم داره کار میکنه. سیستم داره کار، یعنی شدنیه. اگه خب تو همون یهودی هم هستن، اسرائیلی هم هستن، هر کی دیگه هم هست. تو ما که پلیس داره میشه، اگه پلیس خوب بشه هیچ اتفاق خاصی نمیافته، مگر یه دفعه مثلا یک روز در 35 سال 40 سال نورد بره تفریح، کلا ببنده درشو بره. سالی یه روز درشو میبندن، اتفاقا اون روزی که unfortunate day to be off. The point is this که آقا آقای رضا پهلوی، آقا چرا تعارف داریم میکنیم؟ اینا اروپایی هم. تا موقعی هم که مسلح میشن میتونن رئیس عربا باقی بمونن، تاج سر عربا باقی بمونن، سر میز بشینن. بابا اینایی که عربا آوردن ابراهام اکورد امضا کنن، دیدین با چه حال روز کیا رو فرستاده بودن؟ چون ما یکی در به در نشسته بود. خود این کینگ و کوین و فلان ایناشون شیخاشون نیومدن امضا کنن، یکی کنار در نشسته بود، یه داده لگد زده بودن، گفته بودن برو امضاش کن. میترسن به خاطر اینکه یه هفتیری زیر کلشونه. در یکی رو میفرستن که هرچی اسرائیل گفت، هرچی ترامپ گفت امضا کنه. ولی واقعا فکر کردی مثلا هرچی اومده اونجا اینجوری رفت، هرچی بهش گفتن نشست، هرچی بهش دادن امضا کرد، این شد ابراهام اکورد. شما فکر میکنید این بلند مدت این long term benefits to anyone when everybody is doing things with a gun to their head? You don't think that's going to you think that's ever going to be, let's say exothermic instead of endothermic? این هیچ وقت نی. این یه چیزیه که کلی انرژی باید مصرف کنی که این شرایط رو همین شکلی نگه داری. به خاطر اینکه گروه اروپایی هستن که میخوان رئیس محله عربا باشن. اگرم اون عربایی هم که همکاری میکنن، به خاطر این همکاری میکنن که اگه نکنن شما این 24 ساعت زنده نمیمونن. اون یارو یادمونه، اونی که قیمت نفت رو گرون کرد، اساسینیت شد سری، یادمونه کی بود؟ something اونی که اون پادشاهی که عربستان که قیمت نفت رو گرون کرد سر کنده بازی های اروپایی ها تو اسرائیل، این که عربا رو قلقم کردن. خب خبراش در میاد دیگه. الان اون موقع فرق بین الان و اون موقع این آقای رضا پهلوی، اون موقع این اخبار واقعیت ها رو فقط سران ممالک میدیدن توی اخبار روزشون. یه گروه خاصی سران ممالک میدیدن و خب اینا تو اخبار پخش نمیشد و مردم هم نمیدونستن. با توجه به این که اینترنت کره زمین رو تبدیل به یک جسم کرده، این کابلای اینترنتی مثل رگه های عصبی میتونیم تفسیرشون کنیم که تمام کره زمین رو با هم اتصال دادن. دیگه همه اعضای این ور از طریق سوشال میدیا و عکس و کوفت و زهرمار و اینا که جلوی همش هیچ کدومش نمیشه. شما جلوی یکیشو بگیری یکی دیگه در میاد کنارش، جلوی اون یکی رو هم بگیری یکی دیگه دیگه تموم شد دیگه. آخر جلوی همش هم بگیره، آخر با ایمیل میرسه دستت اطلاعات.
که اونا هم با سرعت برقه. میفهمید چی میگم؟ نه اینکه منظور اینجاست که اون بلوک خبری که فقط سران ببینن و سران تصمیم بگیرن که اگه به اینترستشون هست یه عمل یا یه اعتراض بکنن و اگه به اینترستشون نیست اون اعتراض رو نکنن، اون زمان گذشت. مثلا کوین انگلیس یه خبر میرسید که مجبور شدیم 50,000 تا هندی رو بکشیم. کوین انگلستان اون خبر رو به نظرش میرسید که نه، این نیاز نیست مردم من بدونن که 50,000 نفر رو در our colonial quest we killed 50,000 people. They don't show that. BBC doesn't talk about it, or whatever kind of news organization has been. So you go a while back, Christopher Columbus, not even, the queen's or the king's, not even the queen's husband would know how many redskins we had to kill on the other side of the Atlantic, because there was or the blackskins, because there was a revolt over here and there was a revolt over there, and we killed 10,000 redskins over there and we killed 20,000 blackskins over there. It's gone. Those pictures, those videos, thank God for the internet, this nervous system that has made planet Earth one body. As soon as, with lightning speed, everybody sees the news that only the, foreign minister would have heard of or seen. We're talking about 1960s, 1950s, 1940s, 1970s, that, you didn't, regular people only consume what the government, which, the media is run by the government. And surprise, surprise, a lot of the media it's run by, the government. Because, that's how they can sell their interest. If you're in charge of telling the story, you can sell your interest better. Therefore, if you're a king, you can justify yourself better. If you're in charge of the news that moves. If every, Tom, Dick, and Harry can see all the information that the British used to carry around in the red boxes, their politicians used to carry around as top secret, there is apparently no more top secret. And the problem with WikiLeaks was the leader in that. There is no more top secret. It's there. The information has become part of the ether, as you would say. So taking positions that goes against evidence that is coming out, it's futile. Taking a position against what we know has happened, what we see that is happening, all the pictures that only the foreign ministers used to receive, now we see it too. So that's the problem. That's این ریشه جریان اینجاست که آقا شما وقتی داری موضع میگیری میگی که این سفید پوستا حق دارن اینجا، این سفید پوستای اروپایی حق دارن اینجا توی عربیان پنینسولا شیرکلفت منطقه باشن، چون they're small and they don't want to risk it, so we have to be the strongest and they get all the تمام نیازاتی هم که دارن از طرف سفید پوستای نیم کره شمالی داره اهدا میشه بهشون. مثلا free money, here you go, we give you grant. بابا دیگه رسما اسمش گرانته. چیزی که آنکل سم داره میکنه اینه که داره گرانت میده به اشکنازی‌ها که اونجا حکومت کنن روی عربیان پنینسولا. And all the Arabs have a gun to their head.
do you think that this is sustainable, Aireza Pahlavi? Do you think that this is a long-term plan? Long-term plan is very simple. Long-term plan این آقا خیلی ساده. شما یه دونه نیویورک سیتی و نیویورک استیت و خیلی زیبا اونجا کپی کنین. زیاد سخت نیست. همینجوریش هم نیویورک و جودو دارن میچرخونن، اشکنازی‌ها دارن میچرخونن. همین اشکنازیایی که تو نیویورک رو دارن میچرخونن، همین اشکنازی‌ها اونجا وجود دارن. چرا اونجا رو مثل نیویورک نمیتونن بچرخونن؟ And at 100th of the cost, at 1,000th of the cost. همین که اینتگریت بشن. این اینتگریشن که آمریکای شمالی انقدر این لاو هستش باهاش، اینتگریشن این اینتگریشن اگه اونجا اتفاق بیفته دیگه مشکلی نداریم ما. آره جودا میشن اقلیت، اشکنازی‌ها میشن اقلیت، ولی خب شما چی انتظار دارین؟ اروپاییین اومدین غرب آسیا نشستین تو عربیان، وسط یه گروه اروپایی اومدین وسط عربا نشستین زمین، میگین no we don't want to integrate. آقا شما همین ایمیگریشن هم آخه این نیست بیانصاف، این ستلمنته. ایمیگریشن یعنی این که آقا شما میری سعی میکنی تو حل بشی تو پاپولیشن، اسیمیلیت. ولی موضوع اینه که اینا میگن ما نمیخوایم اسیمیلیت بشیم. آقا شما کم و بیش شما میگین مذهبتون از اینجاست، excuse me. شما میگین مذهبتون از اینجاست، اوکی مذهبتون از اینجاست، خب چرا حل نمیشین تو پاپولیشن؟ چرا انقدر افریدین که ماینورتی بشین؟ تا زمانی که شروع نکردین قتل عام کردن این عربا رو، شما هیچ کس ازتون تا چیز بد ازتون نبینه، هیچ کس کار به کارتون نداره. میتونستین همونجوری خب یه دونه اقلیت کوچیکتر از اقلیت بزرگتر، ولی همون موقعش هم هزار سال جهودا داشتن تو اون منطقه زندگی میکردن، جهودایی که 50 تا نسل اونجاست، ولی اونم سفید پوسته، ولی حداقل مثلا 5 نسل اونجاست، 6 نسل اونجا، قبل از 1948 چه میدونم 1788 اونجا بوده. اونا هم هستن، اونا داشتن زندگی میکردن بابا. ولی این به نظر میاد این اشکنازی‌ها به خاطر خب پرسیکیوشنی که شدن تو اروپا، حالا بگیم 6 میلیون نبوده بگیم 1 میلیون بود، اوکی، بالاخره آقا اصلا بالاخره مثل اسب که ازشون کار کشیدن مثل شت که باهاشون رفتار کردن. آره خب این کار اروپایی‌ها بوده این، ولی این کاری که اروپایی‌ها باهاشون کردن اینا رو یه جورایی پارانوید کرده. نه ما دیگه نمیتونیم اقلیت باشیم، ما باید اکثریت باشیم. ای بابا، ما باید نمیتونیم مجلس داشته باشیم، باید کنست داشته باشیم. ای بابا، آقا تو بین عربا نشستی کنست رو انداخت اصلا تجسم کنین که محله چینیای مثلا بودایی یه بابایی را بره اون وسط یه تیکه زمین بخره یه مسجد علم کنه. شما بذار چپچش نگاهش کنید یه مشکل چی آقا؟ اینجا محله بودایی ها اومدی مسجد زده اینجا که چی بشه؟ خنده داره. بعد تصور کنین که اون مسجده رو حالا بین محله بودایی ها مسجده رو یارو داره میخواد شروع میکنه میگه نه مسجدم کوچیکه، میخوام مسجدم رو بزرگ کنم. شروع میکنیم بودایی های اطرافشو تو محله بودایی اطرافشو به توپ میبنده که بتونه مسجدشو بزرگتر کنه. خب صدای شما در میاد دیگه، میگه آقا چه بازی ها چیه؟ برو یه ذره اونورتر مسجدتو بساز، یا مسجدتو برو محله بساز که حداقل حداقل کنار محله بودایی ها بساز.
نه وسط محل بودایی ها. آقا این آخه این جای مقدس این شکلی انگار رفتی قشنگ وسط قلب محل بودایی ها یه مسجد زدی. آقا اینا دست گذاشتن میگن اینا آقا اون لند و اون زمین و هم مسیحی ها یه جورایی ارتباط دارن باش، همین مسلمان ها ارتباط دارن، هم جودا ارتباط دارن. یه جایی که انقدر به قول شما مقدسه که انقدر باسهش خونریزی نمی کنن. آقا قرار اقلیت باشی، برین بیشتر هم دیگه رو بکنین، مسابقه بذارین با مسلمان ها ببینین چی هر کدوم چی میتونه بیشتر بچه تولید کنه. اینجوری اگه میخواین اقلیت و اکثریت بشین. آقا اینی که ما تعداد اون یکی ها رو باید کم کنیم. این مغز مخرب، این جایی که این اشکنازی ها دارن مخرب میشن، جایی که برمیگرده میگه که آقا عوضی که ما بریم به زندگی خودمون بپردازیم و اگه میخوایم یه مقدار میخوایم از اقلیت در بیایم بریم فقط ریپرودوس کنیم، این اشکنازی ها میگن نه تنها ما میخوایم ریپرودوس کنیم و ایمیگرنت بیشتر بیاریم و ریپرودوس کنیم، بلکه میخوایم تعداد اونا رو کمتر کنیم. حالا نه تعدادشون رو میکشیم، امیدواریم بقیهشون فرار کنن. و خب اردنیا و مصری اینا هم دیوار کشیدن گفتن فرار کنن کجا؟ اینا عربن، اینا مربوط به این زمینن، فرار کنن کجا؟ بیان اینا عرب این زمینن، نه عرب مصر. به خاطر اینکه اونا هم میدونن وقتی این زمین رو دادن اسرائیلی این تمام نیست، آخر جریان نیست. آقا اینا یه مسایا کامپلکشنی دارن که اینا هم دنبال مهدی خودشونن. اپرندی هم که هرچی بیشتر آدم بکشن مهدی زودتر قراره بیاد. آقا بی خیال. آقای رضا پهلوی ببخشید ولی اصلا این موضوع قابل دفاع نیست. آقا یه سری آدمای دو نبشه سه نبشه مذهبی اروپایی، ببخشید باز میگم اروپایی، سفید پوست اشکنازی، اینا از اینجا نیستن. چرا؟ ببخشید شما لباس رسمی اینا رو دیدین؟ یه اوورکوت سیاه مشکی با یه کلاه مشکی پر از پوست ببر و روباه و whatever، خیلی گرم، نرم و گرم، ریششون هم که نمیزنن، موهاشون هم که نمیزنن، یه مقدارشون زیادشون نگه هم میدارن. آقا این رسوم زندگی مناطق سردنشین رو مملکتش، روی کره شما، رو کره شما تو قسمت شمالی کره مردم اوورکوت سیاه میپوشن، روی کوتشون روی سه لایه لباس دیگه زیرشون شلوار سیاه، این سیاه همه سیاه به خاطر اینکه گرما جذب کنه. این لباس سنتیه یه مرد متعلق به قسمت کره جنوب، کره شمالی زمینه، نیم کره شمالی زمینه. آقا راجب چی دارین شما صحبت میکنین که میگید اینا متعلق به اینجان، در صورتی که لباس سنتیشون مال اونجاست؟ اینا مال جنوبن در حالتی که لباس سنتیشون مال شمال کره زمینه. آقا جنوبیا عربین پنینسولا لباس رسمیشون یه تیکه پارچه خیلی لوس که زیر اون آفتاب، و اونم رنگ سفید که زیر این آفتاب کباب نشن. زناشون که چادر میپوشن به خاطر اینکه زنا کلا در طول روز اصلا نمیخواستن تو عربستان سعودی از در خونه بیان بیرون به خاطر اینکه سیاه میشدن. یعنی چه زنا اصلا خودشون میخواستن توی خونه باشن که خودشون رو واسه شوهرشون سفید نگه دارن. در این چه زنا این کاورالشون همه سیاه بود چون شب بیرون میرفتن.
ولی تو روز کسی نمیتونه سیاه بپوشه توی عربیان پنینسولا. تو روز هیچ احمقی سیاه نمیپوشه. در اینجا تو کلن عربیان پنینسولا همه یه روب خیلی سفید گلگشاد پرپرکی دارن، بقیه لباس زیرشون هم تا اونجایی که میتونه اصلا میخوان شورت هم پاشون نباشه، یه قبایی دورشون باشه که بتونه خنک بشن یه ذره. شما دارین به من میگین کسایی که اوورکوت میپوشن، اوورکوت مشکی میپوشن، بین این سفید پوش ها که obviously مال منطقه‌اند به خاطر اینکه سفید میپوشن و خیلی گشاد میپوشن، شما دارین میگین آدمایی که اوورکوت میپوشن و کلاههای پوستی فلان میذارن سرشون و اینا متعلق به این سرزمینن؟ بعد نه تنها متعلق به این سرزمینن، بلکه این سرزمین باید مختص اینا باشه. اینا تو اقلیت نباید تو این سرزمین باشن، اینا باید اکثریت باشن. خب راه حلش اینه که ما این عربا رو هول میدیم عقب، یه تعدادشون رو میکشیم، امیدواریم بقیه‌شون هم فرار کنن. آقا شما فکر می‌کنید این لانگ ترم پلنه؟ این عربایی هم که میارن میرشونن سر میزشون که آبراهام آکورد یا مشابه آبراهام آکورد امضا کنن، شما فکر می‌کنید این لانگ ترم پلنه؟ آقا بدین از AI بپرسیم. آقا ما زبونمون لا. اوکی، شما تشریف ببرین از AI بپرسین که آیا میشه، در چه حالت ممکنه که یک گروه اروپایی با کلاه و اوورکوت بشن سرور توی یک شبه جزیره عرب؟ اینو از AI بپرسین، Artificial Intelligence، ببینین چی بهتون جواب میده. ببینین چه شرایطی رو اعلام میکنه واسهتون که تنها در این شرایط میتونه همچه اتفاقی بیفته. شرایطی اعلام میکنه دقیقا همین شرایطی که تا الان اسرائیل داشته. قوی ترین قدرت نظامی منطقه دهن بقیه رو خونین و مالین کرد چندین بار، بازم داره میکنه. اوکی، فکر میکنی شما این لانگ ترم پلنه؟ اون جینیسایی تو CIA نشستن، شما فکر میکنی این لانگ ترم پلنه؟ ما نوکر شماییم، شما خیلی آدمای اینتلیجنتی هستین، خدا این شما. ولی آیا شما اون تحلیلگرای CIA، آیا شما فکر کردین که آقا این لانگ ترم پلنه؟ مثلا بلند از نظر از مدت زمانی طول مدت زمان 75 ساله دارین اسلحه میدین به اسرائیل و پول مجانی میدین به اسرائیل، گرانت دارین میدین به اسرائیل. چی شده؟ آبراهام آکورد امضا کردن؟ آره بابا، همشون هر کدوم همچی اومدن. اولا که شاگرداشون رو فرستادن، دوم که اگه سربراشون هم میفرستادن، موضوع این که همه مشخص بود که دارن به زور میان. همونجوری که آقای MBS از مهموناش توی اون هتل پذیرایی کرد، همونجوری اسرائیل داره از همه عربا پذیرایی میکنه. همونجوری که MBS توی هتل از مهموناش پذیرایی کرد، همونجور اسرائیل داره از تمام عربا پذیرایی میکنه. اینا خفه یا موشک میندازم توت، خفه یا موشک میندازم توت. اونایی که خفه هن موشک رو نمیخورن. آره میشه، شده. اونایی که مثلا آخه همین گرانتو منیجرهای انکلسم دارن میدن به یه مقدار کمتر، یه مقدار خیلی کمتریشو دارن میدن به مصر، یه مقدار کمتریشو دارن میدن به اردن، در حد این که اینا بتونن جمعیت خودشون رو کنترل کنن که کار به کار این اروپایی‌ها نداشته باشن. آقا اینا همه جمع میشه، این کسر بودجه از اینجا میاد.
یه چیزی باید به اینا بدیم که به اونا حمله نکنن، یه چیزی باید به اینا بدیم که اینا بتونن قوی ترین قدرت منطقه باشن، هر سال یه چیزی به اونا میدیم، یه چیزی به اینا میدیم که مطمئن باشیم که ما این میلیتری فورت را در غرب آسیا داشته باشیم. ما چرا داریم به همدیگه دروغ میگیم؟ بابا این یه میلیتری فورت سفید پوستاست. انگار اینا فرض کنین که اینا جنگ های صلیبی الان بردن، چون یکی از طرفداراشون اینا انجیل و بایبلی که سر همه همیشه Old Bible and New Bible، اینا که همه سر همه دیگه، ولی سر هم نبود. اینا اروپایی هن. آقای اروپایی ها دارن ساپورت میشن با بقیه سفید پوستا، بقیه اروپایی ها که سرخ پوستا رو کلکشون رو کندن، حالا دارن رفتن سراغ عربا ببینن کلک عربا رو هم میتونن بکنن، به خاطر اینکه نه این کشور اسرائیل باید اکثریت جهود باشن، باید اکثریت اشکنازی باشن. باز تکرار میکنم، اشکنازی ها 90% جمعیت جهودا رو اشکنازی ها تشکیل میدن، 10% بقیه ترایب ها 10% بیشتر نیستن. اشکنازی هم یک قوم اروپایی هستن. آقا از برین اینو هست، اطلاعات رو اینترنت هست. اینی که دارم میگم آقای رضا پهلوی، وقتی این اطلاعات رو اینترنت هست، شما موضع اشتباه وقتی میگیری قشنگ مشخص میشه. اگه این بریفینگ ها رو شما پرسنلی میگرفتی و ما نمیدیدیم، شما میتونستی موضع خیلی عجیب غریبی بگیری نسبت به هر منظوری، به ما برگردی بگی آقا این شما نمیفهمین، این نشنال سکیوریتی شما نمیفهمین. شما هر موضع کج و کوله میتونی بگیری وقتی این قدرت رو داشته باشی که اطلاعات رو بپوشونی. برای اینکه اطلاعات رو بپوشونی شما این قدرت رو یه زمانی داشتی، حالا این اطلاعات دست همه میرسه. شما یه تریبونی داری که از این تریبون شما نظرت اعلام میکنی. حالا به چه دلیل؟ خیلی ها نظر شما واسهشون محترمه، حتما محترمه، ولی واقعیت اینه بس موضع شما اگه اینه که بذار کوتاه مدت فکر کنیم که محل عربا رو میتونن یه مش اروپایی برونن و سلام، محل عربا رو، عربین پنیسولا رو یه مش اروپایی برونن. اگه شما اینجوری داری فکر میکنی و همچین موضعی رو میگیری، در صورتی که ما اطلاعات جلو رومونه و هرچی هم میزنیم تو این میگیم که آقا میتونه بلند مدت یه گروه اروپایی سفید پوست بیاد تو بین عربا بگه من سمایت هستم، در صورتی که شواهد امر غیر از اینه. شواهد امر اینه که شما سفید پوستید. برای شرط اول سمایت بودن اینه که شما باید سبزه باشی، قهوه‌ای باشی، مال مربوط به عربین پنینسولا باشی و همین حال حاضر متعلق باشی، نه 5000 سال پیش. because اگه رنگت رفته، اگه فرض کنیم دو تا عرب سمایت هم اگه فرض کنیم سر از اوکراین در آوردن و با محلی ها اونقدر آمیزش داشتن نسل به نسل که الان 90% سمایت هستن، 90% اروپایی هستن، 10% سمایت هستن، اینو دیگه نمیتونم بگم ما سمایتیم. آقا اون 10% منم 10% آفریقایی ام. ما اعضای جامعه هومو سیپینز از لحاظ ژنتیکی 99.9999 some very large percentage we are the same, very large percentage. تو ما که ما با شامپانزه apparently 2% اختلاف ژنتیک داریم با شامپانزه.
با مثل اینکه با با موز، با بنانا، با موز مثلا مثل اینکه 1% کمتر اختلاف ژنتیکی داریم با موز تا با شامپانزه. یعنی انقدرم چیز نیست جریان انقدرم لاجیک توش نیست. اینو من چند جا خوندم. نتیجه این که شما آدمایی که اونقدر سال پیش رفتن از این شهر که الان 0.5% سمایت هستن و شما دارین میگی ها شما حق دارین اینجا زندگی کنین چون سفید پوستی. حالا شما حق دارین اونایی که 90% سمایت هستن یعنی مقیم عربیان پنینسولا هستن و اونا رو حق دارین شما بکشین به نام دفاع از خود، به نام گسترش شهرکاتون، به نام اینکه ما میخوایم یک گیتد کامیونیتی اروپایی اینجا داشته باشیم. با شما کثافت‌های محلی هم نمیخوایم ادغام بشیم. برگردیم به جایی که صحبت شروع کردیم. آقا شما نورت امریکا اینتگریشن چیزی بود که بالاخره همه تونستن به اون قابلیت هاشون بهتر برسن با اینتگریشن. مثلا سیاه‌پوستا هم الان بالاخره 4 تا از راه‌های ورزشی پول در میارن، 4 تا هم با معرکه گیری پول در میارن. خب اینتگریشن بالاخره هر کسی باید قابلیتایی که داره تونسته بهتر کنار بیاد. آقا اینتگریشن رو چرا واسه اسرائیلیا نمیخونین شما؟ ما همه جا میخوایم اینتگریت باشیم، همه جا میخوایم سکولار باشیم الا اونجا. ای بابا بعد شما فکر میکنی این سولوشن بلند مدته با توجه به این داستانی که من گفتم که شما محله عربا رو نمیتونین رئیسش رو یه گروه اروپایی انتخاب کنین. You're going to have bloody war day in day out. تکرار به خاطر اینکه شما اونا باور دارن و شما قبول دارین که اونا باید قدرت دامیننت باشن اونجا تو میدل ایست. یکی از دلایلی که ایران به گاه رفت این بود که یعنی به گاش دادن به خاطر اینکه 2 تا کیروکولوف نمیخواست آنکل سم تو میدل ایست. یه دونه کیروکولوف کافی بود، خصوصا که این کیروکولوف اروپاییه، ما بهتر میتونیم باش کنار بیایم. درنچه ایرانی ها رو دیگه نیاز نداره، خرجمون زیاد میشه. budget due to budgetary reasons your father was let go of his position due to budgetary reasons of Uncle Sam's managers. هیستوریک هم نگاه کنی شما تاج و تخت داشتی اگه اسرائیلی نبود، اگه نه اینکه اسرائیل همه هم تو این میدیایی که فداش بشم این اینتلیجنس ایجنسی ها کنترل میکنن، تو این میدیا همش صحبت از اینه که این اسلامگراها و فلان و بهم. آقا شما رو کاری دست شما نداشتن، کاری دست خانواده شما نداشتن دیگه، به خاطر اینکه نونخور بودین. اینا گردن کلفت محله رو انتخاب کرده بودن که اسرائیل بود و عربا رو سر میز نشوندن، دیدن ایرانی‌ها سر میز نمیشینن، میخوان استقلال داشته باشن و میخوان از این کسشعرها برنامه داشته باشن، مثل عربا درست سر میز نمیشینن اطاعت کنن از رئیس منطقه اسرائیل، رئیسی که ما انتخاب کردیم. چرا؟ چون اونا هم مثل ما سفید پوستن و تعارف نداریم دیگه. آقای ترامپ دفعه دیگه وایستاد کنار آقای نتانیاهو و آقای اونورش هم آقای بایدن وایسته. شما میتونین بگین اینا همه میتونن کازن باشن و واقعا هم هستن. مال نیم کره شمالی هن، قسمت سردن، لباس رسمیشون اوورکوته، کلاه اوورکوت. به اینا داریم میگین شما جاتون تو اون صحرای کنار
تو عربین پنینسولا با این اوورکوت جای شما تو این انگلیس های خارکوزه. این انگلیس ها این دیل رو ساختن، قبولوندن به این آدمایی که لباس رسمی و تاریخیشون اوورکوته که شما جاتون زیر آفتاب عربین پنینسولا، شما جاتون اونجاست. برین با عربا کابوی ایندیانز بازی کنین. آقا بعد یه تعدادی این سران اسرائیل هم اصلا here's the thing، به نظر میاد که یه بوروکراسی خیلی قوی اسرائیلیا تولید کردن، بعد یه سری آدمای کوشنوال هم انتخاب میشن برای بوروکراسی. شما خشت اولو، اونی که تصمیم گیرنده هست، وقتی خشت اولو کج بذاره، وقتی یه هدف غیر منطقی انتخاب بشه، کار بوروکراسی اینه که این هدف غیر منطقی رو بره سمتش. بوروکراسی دیگه نگاه نمیکنه این هدفه آیا اصلا منطقی نیست. برای همین این داستان نیوکلیر وپنز رو کردن که رئیس جمهور فقط تصمیم میگیره، دکمه رو میزنه، end of story. کاری که میخوای انجام بدی بوروکراسی سرش نمیذاری، به خاطر اینکه میخوای بتونی نظرتو عوض کنی on a dime. میخوای حداقل به دشمنت نشون بدی که نظرتو میتونی عوض کنی on a dime and not launch the nukes. میفهمی چی میگم؟ این میخوای میتونی نظرت، ولی خب وقتی mutual assured destructionه، این راشن رولت بازی کردن با یه آدمایی که حالا دیگه عربان مهدی این ایرانی ها مهدی نمیگن، اسرائیلی ها دارن میگن موزز جیزس مسایا و اینا میخوان اونایی که دارن سیاست گذاری دارن تو اسرائیل میکنن، اینا اصلا خیلی اونوری افتادن، اصلا رسما اینا دنبال روز آخرت هست و کار دست ما میدن. اینا قدرت دارن روی سیاستمداراشون و یه مش اروپایی هم رفتن اونجا، یه مش خورش قرمه سبزی خرجشون کردن و همچه حشریشون کردن که بریم محلی ها رو نفلشون کنیم. خاصیت داره. we fertilize the soil with them. و شما فکر میکنی که این مثلا این نتیجه بلند مدت میده؟ تصور کن که محله عرباست، یه سفید پوستی اومده تو محله، یه خانواده عربو کشته، تو خونهشون نشسته با خانواده خودش، تمام این منطقه هم خط به خط عربن، منطقه عربه. شما فکر میکنی این زندگی برای این خانواده سفید پوست اروپایی تو این محله عرب که اینجور با یک خانواده عرب تو خونش رفتار کردن و حالا هم نشستن تو اون خونه، فکر میکنی رابطه اینا با اون کی درست میشه؟ در حالتی که ما میدونیم یه تعدادی اسرائیل میکشه و امیدواره که بقیهشون فرار کنن. خب این بقیه که فرار میکنن کجا میرن؟ میرن تو کشورهای همسایه عربی، یه مقدارشون هم خوششانساشون یه جوری راشون رو پیدا میکنن با اروپا و آمریکای شمالی.
خب اینا فکر کردی مثلا که اونجا آواره شدن، اینا فکر کردی صداشون در نمیاد؟ قسمت کرمونی من بود یه لحظه در اومد. فکر می‌کنی این عربا صداشون در نمیاد؟ خب در میاد، هیچ وقت هم صداشون نمیره، چون اینایی که رونده شدن و اینا شاهنامه واسهتون خواهد نوشت که چجوری خارمگاه. بابا این هنوز دارن از حسین و حسن و کربلا صحبت میکنن. اینا اسطوره باید قرار واسه خودشون بنویسن، اسطوره هایی که 2-3 هزار سال دیگه راجع به اینا صحبت میکنن، به خاطر اینکه اینا عربن. It's called Arabian Peninsula. بابا اگه جهود عربی بشین، اگه جهود عرب نیستید بفرمایید برین یه جای دیگه کشورگشایی کنین، برین کره مریخ کشورگشایی کنین. اگه عرب نیستین، عربین پنیسولا برای شما نیست، جای شما نیست، به خاطر اینکه اونجا اکثریت عربن. حالا هم که کلشون رو خونین و مالین کردین و بقیهشون رو روندین، رشید طالب اولیشه، بکشنش هم 5 تا دیگه کنارش در میاد. کلی عرب آواره شده تو اروپا و آمریکا، آفریقا و آمریکای جنوبی. بوکله in El Salvador, Arab, obviously Arab origins, well mixed with the indigenous people. Great idea. But از اونجا در میاد. آوارشون کردین، اینا فکر کردین هیچ وقت نمیدونن، لست نیمشون نگاه میکنن، میگه آقا این لست نیم من کجاست؟ لست نیم عربه. به کجا میرسه؟ لبنان. کی مجبور شدیم حرکت کنیم؟ 1965. چرا؟ خونمون نصفش خراب شد، گفتیم بقیه‌شم فروختیم، فرار کردیم. آیا اینا اونایی که خونمون خراب کردن هنوز اونجا هن؟ آره. Oh shit, I don't like them. Many don't like them. این موضوع اینه که آقا یه گروه اروپایی رفتن اونجا دارن قلقم میکنن و شما موضع اونوری رو میگیری، میگه آره نه اینا اینا از خودشون دارن دفاع میکنن. یکی بره تو اتاق خواب شما، یکی بار بره تو اتاق خواب بنده وایسته، بعد من که میخوام شب برم بخوابم از تو تاریکی بیاد بیرون بگه من دارم از خودم دفاع میکنم، تق یه گوله بزن تو مغزم. آره میشه، چون نمیشه. ولی قدم اول که آقا چرا تو اتاق خواب منی، حالا بگذاریم که چرا داری با تیر تو مغز بنده از خود دفاع میکنی، چرا نمیتونی مشتم بزنی؟ چرا نمیتونی هولم بدی؟ چرا باید تیر بزنی؟ از اون بگذاریم. ولی موضوع اینه که آقا شما در قدم اول چرا تو اتاق خواب من داری زندگی میکنی؟ چرا اومدی جلو پلاست آوردی تو اتاق من اینجا به دنیا اومدم. این صحبت این فلسطینیا اینه، عربا. آقا فلسطین فراموش کن، آقا این عربن، اونم عربین پنینسولاه، اون اینجا به دنیا اومدن، اسمش هم دارن میخونن، تو کتاب نوشته عربین پنینسولا. از فردا انگلیسا به فکر میافتن که خب پرژن گالف رو کردیم که عربین گالف، ولی بهتره که این عربین پنینسولا رو جست بکنیم اشکنازی پنینسولا. این بری هول دادیم، اون پرژن ها رو انداختیم بیرون، کردیم عربین گالف، از این برم اینو از عربا میگیریم میکنیمش اشکنازی پنینسولا، شبه جزیره اشکنازی، قوم اروپایی. سلوت. به نظر من موضوع بلند مدت آقای رضا پهلوی و این رفیق ما، موضوع بلند مدت اینه، موضوع بلند مدت که در بلند مدت نتیجه مثبت میده اینه که استیت نیویورک رو شما اونجا اجرا کنید. همون حاله آقا
سکولاریزم همه جا قانونه الا اسرائیل. شما همه جا میگین سکولار خوبه، اینتگریتد سکولار خوبه و خوب هست. آره خیلی خوب، اگه بتونی خوب سکیوریتی بهش بدی، integrated secular system is better for everyone. خب اینو که شما جواب این مسئله رو داری، چرا این جواب مسئله رو در رابطه با اسرائیل اجرا نمی‌کنی؟ حداقل تا قبل از اینکه این همه آدم کشتن جدیدن، میشد مثلا یه جوری خب در سوراخاشون رو باز کنین، اینا برگردن سر خونه زندگیشون و اینتگریت بشین. آره شما میشین ماینورتی، یه جوری کنار بیاین. ولی موضوع اینه که there is no flexibility. ما نمیخوایم کنار بیایم. We don't want to compromise. مشکل اسرائیل اینه. We don't want to compromise. ما نمیخوایم کنار بیایم. ما این عربا رو تو خیابونامون نمیخوایم. ما نمیخوایم که این عربا تو کنست، تو مجلس به ما چیره بشن یا یه قانونی رد کنن که ما خوشمون نمیاد. آقا این عربیان پنینسولا اسمش هست. این قانونایی رد میکنن، قانونایی که عربا قبول دارن و شما هم همین که عربا نمیکشنتون باید راضی باشین. آقا ما اینجا مهمونیم، اومدیم، اقلیتیم، اروپاییم، اومدیم اینجا چون از آفتاب اینجا خوشمون میاد. میخوایم کت و شلوارمون سیاهمون هم کماکان بپوشیم زیر این آفتاب. خوشمون هم میاد. ولی حداقلش اینه که اینتگریت بشین. آقا اسرائیل باید اینتگریت بشه. اگه قبول کنه که اینتگریت بشه، اگه قبول کنه که اقلیت بشن، اشکنازی‌ها باید اقلیت باشن تو اسرائیل. تو عربیان پنینسولا اشکنازی‌ها اقلیتن. نمیتونن. سعی کردن یه گیتد کامیونیتی دوره یه محل خیلی خیلی مقدس برای یه مش خرمذهبی، یه گیتد کامیونیتی کشیدن دور یه محل مقدس، سرزمین مقدس برای یه مش آدم خرمذهبی و میگه آقا تو این گیتد کامیونیتی تو عرب اگه میخوای بیای بری مسجدت سر بزنی باید از من اشکنازی اجازه بگیری. آقا این میگن حکومت under martial law. 75 سال فلسطینی‌ها دارن under martial law زندگی میکنن. martial law یعنی اینکه اگه تو میخوای از این خیابون بری تو اون خیابون باید بیای از من اجازه بگیری و باید دلیل داشته باشی که چرا میخوای بری تو قسمت جودنشین، چرا میخوای بری تو قسمت اشکنازی، چرا میخوای بری تو قسمت اروپایی نشین. آقا آخر جریان همینه دیگه. اینا سفید پوست اروپایی هست، اومدن تو عربیان پنینسولا. سفید پوست اروپایی اومده تو brown skin Arabian Peninsula has found one of the دیگه والا خیلی باید چیز باشیم یه قدم دیگه جلوتر اینه که مثلا برن کعبه مکه اینا بگیرن بگن خب این مکه مقدس برای ما اشکنازی‌ها، این مکه مقدسه. It's prime real estate. It's a real estate that you make money. هر دوتای اینجاها، هم اسرائیل، فلسطین، هم مکه، اینا جاهای خیلی پولسازی هستن. تعارف که با هم نداریم. نصف بودجه عربستان سعودی از نفت در میاد، اون نصف دیگهش حتما از حج در میاد. حالا نمیدونم، ولی موضوع این که خیلی نفتم نداشت عربستان سعودی گشنه نمیموند، به خاطر اینکه کلی مذهبی میخوان بیان اینجا سر بزنن، تجارت کنن، دمشون هم گرم. ولی موضوع اینه که خب اونجا هم همینه، یه جای خیلی مقدسی و برای خیلی مقدس و هم دوست دارن سر بزنن بگم ما هم رفتیم. جای درآمدزاییه. خب یه گروه اروپایی اشکنازی اومدن دورشو دیوار کشیدن میگن هر کی میخواد بیاد بی اینجا از ما باید اجازه بگیره، به ما باید تکس بده. A piece of prime real estate that the Europeans have happily uphold, and they're collecting money from everybody who wants to go visit there, who wants to live there, who wants to,
همه بیان به ما پول بدین اگه میخواین اینجا سر بزنین. هیچ کس نمیره چه بنغازی سر بزنه. هیچ عبادتگاهی تو بنغازی نیست. زیاد از لحاظ توریستی درآمدزان نیست، ولی فلسطین هست. چه جالب، چه اتفاقی یه پیس پرایم ریل استیت و یه گروه اروپایی مالک شدن یا میخوان مالک بشن. 75 سال هم هست که به خاطرش دارن آدم میکشن. Are you fucking kidding me؟ شما فکر میکنی این آخر پایان داره؟ شما فکر میکنی این پایان داره؟ گفتم یه گروه، فقط تصور کنین یه سفید پوست بره توی محل عرب نشین، توی فرض کن توی مثلا کانزاس، maybe there is یه محل عرب نشین تو کانزاس فست، یه سفید پوست بره وسط اون محل عرب نشین، یه خانواده عرب بکشه بشینه زمین، با خانواده‌اش هم بیاره و شروع کن زندگی کردن. همه بدونن که این خانواده رو کشته، حالا نشسته وسط ما. این داستان اسرائیله. رفته تو محله عربا یه گروه قابل توجهی و هر 10-20 سال یه گروه قابل توجهی میکشه و بقیه هم داره هر روز زجر کش میکنه. محلیام از دستش ناراحتن. نسل به نسل به نسل به نسل، حالا هم که همه دنیا دارن این عکس‌ها و این ویدیوها رو میبینن، دیگه فقط فارن مینیستر دیس اند سکرتری اف استیت نیستش که داره این عکس‌ها و ویدیوها رو میبینه، که میتونه بلایند آی داشته باشه، چشم بگردونه و فرض کنه نیست. نه، همه دارن میبینن. دیگه حالا باید شما واقعا باید، اینجاست که میگم باید you have to take the moral side. واقعا باید موضع وجدانی رو بگیریم، بگیم که آقا اینا سفید پوستن، اینا اگر هم میخوان تو عربین پنینسولا زندگی کنن، شرط اولش اینه که باید بدونن که اینجا عربین پنینسولا، شما هم یه مش اروپایی سفید پوستین، اینجا تو این عربین پنینسولا شما اقلیتین. اگه با این حاضرین این شرط رو قبول کنین، بله ادامه کنین زندگی کردن، شما هم نماینده بفرستین به مجلس، کنست، مجلس نه کنست، مجلس، به خاطر اینکه این Arabian Peninsula they're all Arabs and most of North Africa. ببینین نتیجه بلند مدت نمیده. again برگردیم به خط اول این صحبت، سر سفره عربا 75 ساله که یه اروپایی ها نشستن. قوی ترین کشور منطقه هستن. قوی ترین کشور منطقه عربا یه کشور اروپاییه، یه کشور سفید پوسته. موضع منطقی آدم، خیلی موضع منطقی زیاد مشکل نیست. موضوع منطقی اینه که نه، خواهش میکنم شما میتونید یه سکولار استیت داشته باشین، بله شما اقلیت خواهید شد، چرا مثلا مسابقه در تولید مثل ندین؟ شما مسلمان ها اگه میخواین اکثریت بشین، شما شروع کنین از بیشتر از عربا تولید مثل کنین. حداقل تو این منطقه‌ای که سرش دعوا دارین یه دولت اینتگریت تشکیل بدین، اونا هم نماینده میفرستن مجلس، شما تو اقلیت خواهیم بود. خب در تولید مثل با هم مسابقه بدین، نه در کشتن هم دیگه، نه در کشتن عربا. ببخشید من ممکنه اشتباه میکنم، ولی به نظر من این موضوع منطقیه. همون کاری که تو همون سکولاریسم که تو بقیه دنیا دارن توصیه میکنن به همونجا باید اجرا کنن. همچی که سکولار شد اون وقت یعنی این که خب عربا هم اینجا خب بله دیگه جا دارن. one man one vote.
این یه موضع منطقیه و بلند مدته، با یک دید بلند مدت. Are you fucking kidding me؟ آقای رضا پهلوی، سر میز Arabian Peninsula نمیتونه یه اروپایی بشینه. قدرتمندترین کشور بین عربا نمیتونه یه کشور غیر عرب باشه. این یعنی long term thinking، یعنی نتیجه long term thinking اینه که you have less bloodshed. If you think long term you have less bloodshed. نقطه سر خط. But you have to think long term. In long term there must be an Arab country in charge of Arabian Peninsula. The strongest country in Arabian Peninsula must be an Arab country. And they will get together, they will get along somehow, and they will get along together somehow with the rest of the West Asia. But the first step is this mistake has to be corrected. Very frankly, it should be told to the Israelis that, hey, secularism is the best we can do. And because we don't have any more money, any more bombs to send you, and you have to do secularism and accept the Arabs into the fort, and we are not going to, therefore we are no longer going to count on Israel as our military fort from which we try to subdue the Arabs. Yeah, Israel has become a military fort where indirectly white people get to subdue the brown people in Arabian Peninsula. Now you have و نتیجه اینم خیلی احمقانه شده. شما عربا رو از اونجا گریزوندین، این عربا حالا اومدن تو اروپا و آمریکا، کل این سفید پوستا حالا جمعیتشون اکثریتشون در خطر افتاده، اینا دارن شلوارشون رو خراب میکنن، اینا نمیخوان در اقلیت باشن. این دموکراسی که شما میگین، اقلیت بودن مثل این که خیلی ناجوره تو این دموکراسی که شما ازش صحبت میکنی. این دو دیکتاتوری حداقل اقلیت بودن زیاد سخت نیست، به خاطر اینکه اگه بتونید یه جوری دیکتاتور رو قانع کنی که چون نده، دهنت گایده نمیشه. ولی این تو این دموکراسی مثل این که اونایی که رأی کمتری میارن دهنشون خیلی گایده میشه. You gotta wonder, is democracy the best system where minorities get fucked? Or minorities expect to get fucked? به خاطر اینکه واقعیتش که میدونید اکثریت rule a lot of times اقلیت به گا میره، مگر اکثریت یه شخصیتی داشته باشه که سفید پوستا نشون دادن که این شخصیت رو ندارن. هر جا رفتن خونریزی کردن، هر جا رفتن مافیایی کردن، اومدن ایرانی‌ها رو خریدن که پدر شما رو برگردونن. همه جا دارن اینا زد و بست میکنن. و این رفیق ما تو مایک گفتش که خب چه ایرادی داره ما از سیاست‌های CIA پیروی کنیم؟ به خاطر اینکه سیاست‌های CIA برندش معمولاً مثلا 10 نفر تو نیویورکن و 20 نفر تو لندن. این مشکل این سیاست‌های پیروی کردن از سیاست‌های CIA اینه که برنده‌ای نداره. سیاست‌های CIA، برنده سیاست‌های CIA
همیشهش همینجوری بوده که مثلا 4 تا کورپوریشن آمریکایی و 4 تا کورپوریشن انگلیسی برنده شده، برنده واقعی شدن، بقیه همه باختن. اون پروژه هایی که تو خاورمیانه پیاده کردن و هنوز دارن پیاده میکنن از طریق اسرائیل، آقا چی داره تو اسرائیل میبره؟ عربا دارن میبرن؟ نه. یهودیا دارن میبرن؟ نه. اشکنازیا دارن میبرن؟ نه. از لحاظ جمعیت کشته شدن، از لحاظ رپیتیشن، از لحاظ همه چی، هیچ کسی اینجا، همه بازندن، همه دارن هرس میخورن. بعد میبینی تنها برندش مثلا 4 تا آدمن که اکثریت مثلا سهام 5 تا شرکت بزرگ مثلا اسلحه سازی دارن، 5 تا بانک بزرگن که مثلا وام دادن. اون بانک هایی هستن که صاحب مثلا فدرال ریزرو هستن که این همه پول خیلی راحت از فدرال ریزرو در میره تو جیب اسلحه سازان. مثلا اینا برنده، بانک ها و اسلحه سازان و نمیدونم نیویورک. آخرش که سر نخو میگیری میبینی مثلا آخر برنده های واقعی مثلا جنگ عراق مثلا 20 نیویورکی بودن و مثلا 10 تا لندنی بودن. ای بابا، این همه آدم به گاه رفت، این همه وقت و اعصاب آدم ها به گاه رفت، این همه آدم کشته شد، این همه چونده بازی، این همه دراما. برنده آخرش مثلا بکوبی ببیزی 100 نفر آدم، 100 تا خانواده بودن. Are you fucking kidding me؟ داستان اوکراین همینه. چند نفر، چند خانواده قراره منفعت ببرن آخر قضیه اوکراین. اگه حالا مثلا به نفع اونا ختم بشه یا به نفع اینا ختم بشه، آخر سر مثلا یه 100 تا خانواده اونور خیلی خوب خوش به حالشون میشه، 100 تا خانواده یا 100 تا خانواده اینور. مینوایل همه اینا تو این 100 تا خانواده ها همه خوش به حالشونه که جنگ کلی خرج داره، این پول داره میره تو شرکت هاشون که اینا اسلحه بسازن. خواهش میکنم آقا اسرائیل شده چیز، جایی که اینا مثلا فدرال ریزرو پول چاپ میکنه میده این اسلحه سازا مهمات میسازن میفرستن اسرائیل مهمات رو اونجا منفجر میکنه. حالا دیگه 4 تا محلی هم کشته شد نشد، حقشون بود، سر راه بودن. سر راه چی؟ سر راه یه گروه اروپایی که اومدن تو Arabian Peninsula of Asia established a gated community and want to keep it pure, non-integrated. یه کشور دیگه تو دنیا به ما نشون بدین که نمیخواد اینتگریت باشه. یه کشور دیگه شما به ما نشون بدین که بعد مثلا افکار عمومی دنیا هم مثلا تاییدش بکنین که آقا این کشور نمیخواد اینتگریت باشه. بابا هر دفعه هر مخاصمه اتفاق میفته تو آفریقا یا تو آسیا بین این گروه های محلی، همه میگن بابا دست نگه دارین، مثلا ارزش نداره که سر مثلا ریال استیت شما هم دیگه رو بکشین، مثلا نکنین. مثلا اسرائیل رو میگن نه بکنین. اینه که آقا داستان به مورچه گفتن منار به کونت، گفت یه چیزی بگو بگنجه. آقا این شوخیه. این بچه 10 ساله میفهمه که این مثلا منطقی نیست. اروپایی ها اگه اونجا میخوان زندگی کنن باید قبول کنن که تو Arabian Peninsula هر چقدر اروپایی ها بیاد جمعیت از جمعیت محلی همیشه کمتر خواهد بود. یعنی باید قبول کنین که ماینورتی زندگی کنین. نمیخواین برین یه جایی که واقعا خالیه.
وسط صحرا تو آفریقا خالیه، تشریف ببرین وسط صحرا تو آفریقا یه جایی که خالی واسه خودتون زایان درست کنید. کلی هم محلی ها رو بکشین تو جایی که رو زمینی که میگین مقدسه، کلی محلی بکشین. آقا دارین سکریفایز میدین با خدایانتون و شما موافق این هستین آقای رضا پهلوی. خب بابا من نمیدونم این دوستم چی بگم. میگم آقا این موضوعش اینه، این موضوع منطقی نیست، اصلا منطقی هم نیست کسی طرفدار همچین موضعی باشه، به خاطر اینکه موضع خیلی غیر منطقیه. Europeans cannot be the big dick in the Arab neighborhood. And the reaction is going to be very endothermic. یعنی که همینجور انرژی جذب میکنه، همینجور انرژی جذب میکنه. endothermic reaction یعنی یک مرحله نیستش که انرژی ریاکشن خودشو بتونه تامین بکنه، همیشه هی انرژی باید از بیرون بهش اضافه بشه. اون مثال رو میخوای استفاده کنی یا مثال آقای سنک رو میخوای، سایمون سنک رو میخوای استفاده کنی که آقا یک برای محلی ها this is an infinite game. برای محلی های عرب دارن infinite game بازی میکنن، اروپایی ها دارن میخوان یه finite game بازی کنن. برای محلی ها چون اینا محلشونه، اینا اینجا محلشونه، اینا همیشه اینجا هستن. هرچی هم شما بیشتر از آزار بهشون برسونین بیشتر ناراحتشون میکنین. اینا محلی هن، هم زبونن، هم نژادن، هم مذهب هم هستن مورالس. شما از یه نژاد دیگه ای آوردین اینجا، از یه نژاد دیگه ای، از یه مذهب دیگه ای که حالا مثلا تعداد جودای پلستین، there were some Jews in Palestine before establishment of Israel, small in numbers. آره مشکلی نبود. شما دارین سفیدپوست همینجا، اصلا هم اتفاقا اسرائیل ترجیح میده شما اگه خودتون رو سکولار جو معرفی کنی برای ستلمنت تو اسرائیل ترجیح میده. اسرائیل زیاد حال نمیکنه با religious Jews، درد سرن. ترجیح میده شما یه اروپایی سفیدپوست باشی که حالا مسیحی هم باشی، حالا میگیم شما کانورت، همین که سفیدپوست باشی واسه شون کافیه. برث رایت بهت میدن که بریم محله عربا. They got a birthright. به یه مش آدم سفیدپوست میگن شما birthright داری به محله عربا، ور میدارن دعوتشون میکنن از آمریکای شمالی و از اروپا، اینا رو دعوتشون میکنن به اسرائیل بیاین، اینا birthright, this is your birthright. What? محله عربا is your birthright؟ شما یه birthright پیدا کردین، یه مش اروپایی سفیدپوست birthright از بروکلین birthright پیدا کردین به محله عربا تو عربیان پنینسولا. بابا شوخی دارین میکنین شما اصلا. یعنی آقا موضع منطقی بگیرین، ما هم مخلص شما هستیم، ما هم زیر مشکلی نداریم زیر علم شما سینه بزنیم. آقای رضا پهلوی ما مشکلی زیر نداریم زیر علم شما سینه بزنیم، ولی موضعتون باید منطقی باشه، خیلی منطقی، بلند مدت. آقا من موافق هر موضعی هستم که در بلند مدت جواب خواهد داد. کسی که سر یک میز عرب میشینه، سرمیز یعنی اون بالای میز میشینه، باید یه عرب باشه. کشور قابل ذکر خاورمیانه
یا عربیان پنینسولا حداقل نمیتونه کشور غیر عرب باشه. اینجوری اگه به مسئله نگاه کنین متوجه میشین که موضعی که الان شما گرفتین زیاد بلند مدت نیست. موضع بلند مدت اینه که یک کشور عرب انتخاب کنین و بهشون بگین اوکی شما اینجا کینگی، ما اسرائیل هم میکنیم یک کشور سکولار، این هم کشور عرب، شما هم مسئول عربی این پنینسولا شما باش. ولی موضوع اینه که خب این یعنی این که شما سفید پوستا they give up claim on Arabian Peninsula. It's the right answer. Establish a secular Israel just like there was a secular Lebanon before this shit show in Israel, in Palestine. Before the shit show in Palestine, there was a secular Lebanon. And there was a secular Egypt, and then there was secular Jordan, and then there was a secular Syria. Of all of them, the only one still remaining secular is Syria. Because of establishment of Israel. Because, you pissed off the locals. And the local و محلی ها به سمت دین محلی خودشون رجوع کردن. وقتی شما یه دین بیگانه برداشتی آوردی گفتی از این به بعد این گروه اروپایی با این دین خاص، این دین خاص مربوط به این سرزمین میشه، پس این گروه اروپایی هم مربوط به این سرزمین میشن، پس اینا اومدن سرزمینشون رو بگیرن. این دینه چون مربوط به این دین یهودی چون مربوط به این سرزمین میشه حالا این گروه اروپایی که به این دین ایمان آوردن حق دارن بیان یه گوشه از عربیان پنینسولا شبه جزیره عرب رو بشینن. چی میگی آقا شما؟ ما حاضریم زیر علم شما سینه بزنیم، ولی باید موضع شما منطقی باشه قربان. بلند مدت باید فکر کنیم. البته با شما نبودم قربان، با رفیقم بودم. Salud.